وإلى ربك فارغب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تشكر. بسم الله الرحمن الرحيم. مملکی است که رسول حسین افغانستان تشریف آوری رهبری رسول حسین اساتید گرامی و اساتیدگان مهمانان محترم مسئولین ارزمندی و بهترین دعوت حسین افغانستان که در بخش آمادار و علما پروفشنال از جانب استادان سوسکانی قوار ملی رسول حسین و همچنان از طرف رسول حسین افغانستان این مسابقات تربیت یافته است. خیر و مقدار را خوش آمده می‌گوییم. امروز جای دست و خوشی و افتخار بسم الله الرحمن افغانستان بوکس ملی فدراسیون رهبریگو قهرمانانو ځوانانو ټولو ته کریم صلی الله علیه وسلم مبارکه توفه ورکړو چې عبارت دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. جای خوشی است که بسیار برنامه‌نده مسابقات پروفشنال استاد معزز ما استاد قیس طاهر نموده احمدشان تشکری می‌کنم. همه برادران عزیز که تشریف آوردند امتنان خواهش من دارم که حق و حقدار بسپارم. درباره پروفشنال یک دو کلمه می‌دانم که پروفشنال اصلا در غرب برگزار می‌شود و یک مسابقات تجارتی است. با کسب اجازت از هیئت رهبری فدراسیون ملی بوکسینگ افغانستان با تمام قهرمانان و استادانی که در این برنامه اشتراک کردند اجازه می‌دهید قسمت استادان فرمودند استاد فرهاد زاهد معاون اداری فدراسیون ملی بوکسینگ، استاد ناصر عظیمی اردک رئیس فدراسیون ملی بوکسینگ کابل، مسابقات استاد قیس عثمانی با بسیار یدوج هستنش با بسیار شیرین‌کور و نظم دیسیپلین درست مسابقات گرفته و جا دارم ازش سپاسگزاری کنیم به خاطر رشد ورزش کیک بوکسینگ و به خاطر تشویق نسل جوان که به ورزش رو بیارن. ما ازش نایس یک ورزشکار و نایس هیئت رهبری فدراسیون ملی بوکسینگ ازش تشکری می‌کنیم و جا دارم جای خوشی است که امروز ما شاهد بهترین مسابقات هستیم که خوشبختانه ما خوش هستیم در این مسابقات همیشه برگزار شود. تشکر می‌کنم از استاد قیس عثمانی که زمینه را به ورزشکاران مساعد ساختند تا اینجا باید راهنمایی کنند و دانشان بکنند. از دانشکاران که اینجا مسابقه می‌کنند کسانی که بهترند و پرتقال معلوم نشد کسانی که می‌کنند ما معلوم نشد. در آینده شاهد باشید که خداوند تحقیق و اشکالتان کشف کنند. تشکر. مهربانی و اداری فدراسیون ملی بوکسینگ افغانستان جناب استاد ناصر عظیمی اردک رئیس کابل و تمام قهرمانان و قهرمانسازان فدراسیون ملی بوکسینگ افغانستان. قوانین و تمام استادان گفته شده خودشان شکر استادای قهرمان و با تجربه هستند. باز هم یک یادآوری برشان کردیم درباره ارزاد و فعالان. دیگر برای شما می‌خواهیم که حق برقرار و بر تمام استادان عزیز و فایترانی که در بخش پروفشنال بوکسینگ فایت می‌کنند گفتنی همین است 4 جوانه بی‌طرف است که در این مسابقات شاگرد ندارند در بخش پروفشنال
و استادای با تجربه هستند که خودشان هم قهرمانی دیر کردن هم داور رسمی فدراسیون ملی توپ بوکسینگ افغانستان هستند. انشاءالله